با نام یاد خدای مهربان. سلام و عرض ادب خدمت عزیزانم در آموزش SEO ویرایش دوم. جبینپور هستم، جلسه چهارم. امروز دیگه قرار هستش بیایم در مورد تولید یه محتوای SEO شده با هم صحبت بکنیم و قرار هستش که با هم دیگه یه محتوایی رو بنویسیم و برای شما بگم که چقدر تولید محتوا میتونه اهمیت داشته باشه و چه کارهایی رو باید لحاظ بکنیم. توی این جلسه ما در واقع نکات خیلی مهمی رو برای شما میگیم و حالا تو ویرایش، یعنی منظورم دوره اول آموزش سئو هستش. توی اون آموزش ما در واقع از یک افزونه وردپرسی استفاده کرده بودیم برای این کار، اما الان من دیگه میخوام روشی رو به شما آموزش بدم که خودتون اصلا بتونید بیاین و متوجه بشید که یه محتوای سئو شده چجوریه. توی جلسات بعدی از افزونه استفاده میکنم و میگم براتون که حالا افزونه تا چه حدی میتونه به ما کمک کنه، ولی در اصل در واقع محتوا باید زیر ذره‌بین خود مدیر سایت یا نویسنده باشه. برای همین من میخوام به صورت اینکه هیچ چیزی دم دستمون نباشه یه محتوا برای شما تولید بکنم که متوجه بشید که چجوری میتونید یه محتوای خیلی عالی تولید بکنید. خب بریم سراغ آموزشمون که به صورت واقعی توی یه محیط وب. خب بچه‌ها ببینید، من توی این تولید محتوای خودم میخوام از یک کتابی بنویسم به نام کتاب اثر مرکب. قراره که برای فروش این کتاب و یا معرفی این کتاب داخل سایت خودم یک محتوا تولید کنم. این کتاب اثر مرکب، چرا من اینو انتخاب کردم؟ به خاطر اینکه امروز میخوام از شما خواهش بکنم، از دوست خوبم که دارین این ویدیو رو مشاهده میکنید، خواهش کنم این کتاب رو در اولین فرصت از یک کتاب فروشی تهیه کنید و اون رو مطالعه بکنید. من در اوایل نسخه انگلیسی این کتاب رو که خونده بودم واقعا متحول شدم، اینطور براتون بگم، و بعدها فارسی اون رو هم که ترجمه شده بود دقیقاً با همین جلد قرمز تهیه کردم، خوندم و خیلی بهتر تونستم که مفاهیم این کتاب رو درک بکنم. کتابی فوق‌العاده هستش و چیزی که به شما یاد میده اینه که مجموعه ای از روش ها و عادت های کوچیک هستن که نتایج خیلی بزرگی رو رقم میزنن و اگه میخواین واقعا تو زندگیتون و توی کارتون و توی هر چیزی موفق باشید، من از شما خواهش میکنم کتاب اثر مرکب رو تهیه بکنید و اون رو مطالعه بکنید و زیر همین ویدیو هم برای من سعی کنید که کامنت بذارید که بدونم چند نفر در واقع این کار رو انجام میدن. و در واقع اگر سوالی هم دارید شما میتونید زیر همین ویدیوها، زیر هر جلسه، حالا هر سوالی نسبت به اون جلسه دارید از من بپرسید. من حقیقتش رو بخواین خیلی فرصت نمی کنم که بتونم پاسخگوی کاربرا باشم و بتونم حالا باشون در تماس باشم. البته از سمت ایمیل ها تا اونجایی که بتونم پاسخگو هستم، ولی متاسفانه نمیتونم بررسی انجام بدم یا در واقع بتونم پاسخ بنویسم به اون صورت. ولی خب اگر که سوال خاصی از من دارید میتونید زیر همین جلسات و حالا موارد مختلف دیدگاه بذارید، من تا اونجایی که بتونم پاسخگوی شما عزیزان خواهم بود. اما بریم تولید محتوا بکنیم در مورد اثر مرکب، البته کتاب اثر مرکب. من میام داخل پیشگان وردپرس خودم، اینجا جایی هستش که من قرار تولید محتوا بکنم و در قسمت نوشته ها افزودن نوشته رو کلیک میکنم. میدونید ما دوره رو با عنوان تولید محتوا یا آموزش سئو برای وردپرس داریم ضبط میکنیم. البته این به معنای این نیست که بچهای دیگه‌ای که حالا روی CMS های مختلف دیگه‌ای دارن کار میکنن یا سایتی رو نوشتن به دردشون نمیخوره، نه، ما این مبنا رو گذاشتیم که وردپرس حالا چون آماده هست، یه CMS عالی و فوق العاده هم هست، روی این داریم آموزش میدیم. شما فرقی نمیکنه که در واقع به چه صورت میخواین عمل بکنید. در هر صورت میخوایم در مورد وردپرس صحبت بکنیم. وردپرس میدونید به تازگی گوتنبرگ رو هم
معرفی کرده. ممکنه که شما وقتی افزودن نوشته رو میزنید به این شکل نباشه. اگه به این شکل نباشه، حالا من براتون میگم ممکنه که چه شکلی باشه. اتفاقا اونجوری هم خوبه اگر بتونیم اون شکلی رو هم نشون بدیم. من یه تنظیماتی اعمال کرده بودم که اینجوری نمایش داده نشه. حالا ببینید گوتنبرگ که فعال باشه احتمالا برای شما که کارتون رو جدیدتر دارین شروع میکنین این شکلی باشه. ممکنه که ببینید عزیزان این شکلی باشه و فرق نمیکنه حالا چه اینطوری باشه چه شکل‌های دیگه ای باشه، فرق نمیکنه. ولی خب میگم فرق نمیکنه، عنوان اینجا اینطوری نوشته میشه، اونجا به شکل دیگه ای نوشته میشه و خب من ترجیح میدم که از اون حالت وردپرس استفاده بکنم برای نوشتن محتوا، به خاطری که اون شکلی راحت ترم. اگر اینو خواستید متوقف کنید، حالت گوتنبرگو یه افزونه هست توی قسمت افزودن افزونه، بیاید افزونه کلاسیک ادیتور یا دیزیبل گوتنبرگ رو اینجا میتونید نصب بکنید که در واقع این حالت رو غیر فعال کنه. اگرم ویژوال کامپوزر رو سایتتون دارید میتونید بیاین در قسمت تنظیمات عمومی و این دکمه غیر فعال کردن رو کلیک کنید تا حالت کلاسیک برای شما بیاد که بتونید تولید محتوا رو انجام بدید. من اینجوری رو بهتر میپسندم و بهتر میتونم باهاش کار بکنم. فرقی نمیکنه، گفتم نوشته یه محتواست، محصول یه محتواست، برگه یه محتواست، فرقی نمیکنه. من الان حالا نوشته رو انتخاب کردم برای این کار. نکته ای که باید براتون بگم اینه که شما از این کناره ها موارد مختلفی از محتوا رو دارید انتخاب کنید. اگه ویدیو محتواتون ویدیو رو کلیک کنید، اگه صوت صدا رو کلیک کنید، اینا یه سری داده‌های ساخته یافته رو تو سورس برگه‌تون اضافه میکنن که خیلی از نظر سئو میتونه اهمیت داشته باشه. و اجازه بدین که من یه تغییر دیگه هم اینجا اعمال بکنم. خب من چون افزونه سئو رو قبلا نصب کرده بودم، اینجا غیر فعالش کردم تا اینجا توی این جلسه به هدفم برای آموزش به شما برسم و انشاءالله در جلسات بعدی اقدام بکنیم برای اینکه با این موضوع شما آشنا بشید. خب در اولین مورد ببینید این ویژوال کامپوزر هم اجازه بدید من اینجا غیر فعالش کنم که تو دیدمون نباشه، بتونیم راحت‌تر کار کنیم. البته اینا به دوره سئو ربطی نداره، ولی خب من حالا یکم وقت شما رو میگیرم برای غیر فعال سازی اینا که بتونیم بهتر کارمون رو ادامه بدیم. خب الان دیگه همه چی آماده است برای کار ما. اینجا اگر احیانا نوار ابزار شما کوچیک بود، روی این کلیک بکنید نوار ابزار بزرگ میشه، امکانات بهتری رو در دسترس دارید. خب فرض کنید برای کتاب اثر مرکب میخوام یه عنوان بذاریم، می‌نویسیم کتاب اثر مرکب. ببینید من در واقع یه سایتی رو آوردم که اینجا این کتابو داره و فقط میخوام بهتون نشون بدم یه سری چیزی، یه سری مفهومات رو برای شما بگم. عنوانش رو میذاریم کتاب اثر مرکب که میتونه حالا خود همین باشه یا اینکه مثلا نام انگلیسیش باشه یا نام نویسندش رو بیاریم که دارن هاردی هست. میتونیم بنویسیم اینطوری، یه داش بذاریم دارن هاردی و به این صورت. ولی خب من ترجیح میدم به جای اینطوری نوشتن از نظر تجربه خودم بگم برای بچه‌ها، برای شما اینطوری بنویسم کتاب اثر مرکب خط تیره معرفی جامع کتاب مثلا دارن هاردی. اینطوری اینا رو خیلی میپسندم از نظر سئو، اینکه معرفی جامع باشه. تا اونجایی که من تجربه کردم گوگل خیلی رو این کلمات هم حساسه، معرفی کامل، معرفی جامع، آموزش کامل و اینطور چیزایی. به نظر من تاثیرات بهتری تو سئو گرفته میشه. این از عنوانش. این عنوانه چیکار میکنه؟ اگر ما پیشنمایش رو بزنیم اینجا، ببینید تا اینجای کار رو به این شکل برای ما در یک مقاله نمایش میده. ببینید اینجا فقط یه عنوان گذاشته برای ما. اگر من کلیک راست کنم و اینسپکت رو بزنم، شما میبینید این عنوان اینجا تگ H1 داره و این تگ H1 دقیقا همونیه که برای شما گفته بودم
باید یه دونه توی هر صفحه محتوامون حتما داشته باشیم و یه دونه هم بیشتر نباید باشه. خب این از عنوانمون. بخش بعدی که میخوام بنویسم استفاده درست از هدینگ ها هست. اول از همه در واقع با یک هدینگ شروع میکنم یا با یک پاراگراف. اگه با یک پاراگراف شروع بکنم میتونه بهتر باشه، ولی خب پاراگرافی که من شروع میکنم تک خطی هست برای محتوای ما. این از نظر سئو خیلی عالیه. اینطوری مینویسم در اولین پاراگراف محتوای خودم، اینطوری مینویسم کتاب اثر مرکب که میتواند زندگی شما را تغییر دهد و اینطوری بنویسیم و کتاب اثر مرکب اثری، نه اینطوری بنویسیم ترجمه مثلا خانم حیدری و به نویسندگی دارن هاردی می باشد. اینطوری. این ببینید یه پاراگرافه، ما هیچ هدینگی بهش نمیدیم توی خط اولمون، فقط اینو بولدش میکنیم. این خیلی تاثیرگذاره توی سئو این محتوایی که داریم مینویسیم. چرا؟ به خاطر اینکه بهتره که اولین کلمه محتوای ما و اولین پاراگراف ما شامل کلمه کلیدی ما باشه که همون کتاب اثر مرکبه. حالا براتون توضیح میدم که این رو در واقع چجوری با کلمات کلیدی سازگار بکنید. خب اولین پاراگرافمون رو نوشتیم. اینجا میام از یک عنوان شروع میکنم. آیا کتاب اثر مرکب را میشناسید؟ خب همین سوال رو من فقط هدینگ 2 میذارم به این صورت. حالا اینجا باید یه پاراگراف براش بنویسم. پاراگراف رو حالا بچه برای اینکه کارمون سریعتر پیش بره اجازه بدیم من بیام از این سایت کپی بزنم. شما کپی نزنید، من فقط چون فرصت ندارم بنویسم کپی میزنم. تا اینجا کپی و اینجا پیستش میکنم. خب ببینید این یه پاراگراف نسبتا خوبه. البته ممکنه که اگه این پاراگراف توی زبان انگلیسی بود، توی زبان انگلیسی میتونست یه پاراگراف غیر استاندارد و بزرگ باشه، ولی زبان فارسی این پاراگراف از نظر من یه پاراگراف استاندارد حساب میشه و خب میبینید 2 تا لاین هست، حالا یا مثلا 2 تا لاین یکم بیشتر. اگر احیانا شما بخواید که در واقع اینم رو به 2 تا پاراگراف تبدیل کنید، کافیه که از سر شاید یه اینتر بزنید بیاد پاراگراف بعدی و این میشه یه پاراگراف جدید و میبینید که در واقع پاراگراف ها قابلیت مطالعه بهتری دارن. ببینید این اولین پاراگراف ما بود که اینجا بولدم شده و اینجا میبینید دقیقاً تک خطی اینجا نوشته شده. ولی خب من ترجیح میدم که اینجوری بنویسیمش، یعنی اینجوری تو فارسی بهتر خونده میشه و دیگه بیشتر از این پاراگرافاتون طولانی تر نباشن. اگه خواستین پایینش بنویسید. اما یه نکته رو دقت داشته باشید. من عذرخواهی میکنم گاهن صدای من یه مقدار میگیره، مجبورم که ویدیو رو یکم توقفش بدم تا بتونم بهتر ادامه ویدیو رو ضبط بکنم. خب فرض کنید ما این پاراگراف رو نوشتیم. این پاراگراف حاوی چیه بچه ها؟ یه دونه